یک تا اکام است غلامجان جیانات اشتهاش نیست هیچی نمیخورد دروناش پوری کیرمای روش و سفید داغچه پیدا شده است میگوید اکا جان سبحان اکا من یک تا دارو تیار کردم میتیم خدا خواهد خورانید دخترچه‌های من باری زور میشد میغلطد کیرماش 1 کیلو تخم کدو تازه 1 گالوفکا چیسنوک 10-12 دانه هست و 4-5 دانه سبزی اینا پوست کرده میگیریم باید 1 تا 2 لیتر بانکا با غنجت باید انا تازه کرده گرفتیم انا کن مایده میکنیم یکم تخمه میریزیم زورش میرسیده باشد همشته دویم سبزی های میپرتیم 4 تا سبزی بسه سیوم چسنوگایه عجل کیرمای میبند مایدش میکنیم من این خیلی کرد با زیادیشه با میپرتویم بینش با نبینه ایره دیده با محکمش میکنیم با گنیتش میکنیم سورزم من اکای سبحان من این خیلی چیز پیدا میشد این نبینه این عجل کیرمای سبزی چیسناک تخمی کدو اکا این خوردنش شکمی گوشنه با سحر و بیگانه 1 قاشق مایده 1 تا میخورد بسم الله نخورد وقت لیچینه با 20 روز به میرسد می 1 بام میرسد می وقت لیچینه با شیرینی پیچینی همین خیلی چیزا عموما نمیخورد نان چای اوقات تمام حرکت کنید پرخیز کند نیم ساعت پس به بیم مال زفتر ابد هجوم میکند 1 روز به 2 محل بانکا با پور کارosiyam برده میتیم برای اکو جونم اکوی صبحون ما ردنوی هستیم تا چون دوشنبه ده 1 بار سخن کرد خدا خواهد سخنتون زمین نمیماند من دخترچم با 2 تا دخترچم کرده داده بودم آنچه فربیچه شد کیرماش نیست میکند کرخ میکند با مفراد میبرود 2 تا 1 لیتر کرده موندم اینا обязательно холодильник بماند که من این چسناک هست بیزیب شدنش ممکن تاجیکستان جان دلم وطنم همه وقت به پیش بچه‌هاتون کیرم داشته باشد تیار کرده تیتون